اگر پیغمبر اسلام زنده می بود امروز چه می کرد؟ درباره چه مسئله ای می اندیشید پیغمبر اکرم؟ والله و بالله ما در برابر این قضیه مسئولیت داریم. به خدا قسم مسئولیت داریم. به خدا قسم ما غافل هستیم. والله قضیه ای که دل پیغمبر اکرم رو امروز خون کرده است این قضیه است. داستانی که دل حسین ابن علی رو خون دارد این قضیه است. گر حسین ابن علی بود بگو آقا اگر میخوای از من عزاداری بکنی، برای من سینه بزنی، برای من زنجیر بزنی، شعار امروز تو باید فلسطین باشد. 1300 سال پیش مرد رفت. جمر امروز که بشناس امروز باید در و دیوار این شهر برای شعار فلسطین باید تکان میخورد. اون وقت تلاش ما مسلمین در این زمینه چی بوده؟ به خدا خجالت داره که ما خودمون مسلمانیم، خجالت داره ما خودمون شیعه علی ابن ابی طالب بکنیم. به خدا قسم من شنیدم دشمن چنین اهانتی کرده است، آمده سرزمین مسلمین رو غارت کرده است، مردانشون رو کشته است، اسیر کرده است، متعرض زنان اونها شده است، زیورها را از گوش زنها، از دست زنهای اونها جدا کرده است. بعد همین علی ابن ابی طالب که ما اظهار تشیعش میکنیم و یه حساسیتای بی‌معنی و دروغی نشون میدیم، یک مرد مسلمان با شنیدن این خبر دق کند و بمیرد سزاوار است مورد ملامت نیست. آیا اینها مسلمان نیستن؟ اونها عزیزان ندارن؟ چیه در دنیا که امروز منکر بشود فلسطینی های آواره حق ندارند و وطن خودشون برگردن؟ ای قرآن بخونید الذين آمنوا و هاجروا و جاهدوا فی سبیل الله باموالهم و انفسهم. بابا به مال کی میتونیم کمک بکنیم؟ والله واجب است، مثل نماز خوندن واجب است، مثل روزه گرفتن واجب است، این انفاق واجب است. اولین سوالی که بعد از مردن از ما بکنن همین است. تو در زمینه این همدستگی اسلامی چه کردی؟ پیغمبر فرمود من سمع مسلما ینادی لا یال المسلمین ولم یجبه فلیس بمسلم. یعنی گفت هر کس که بشنود صدای مسلمانی که او فریاد میکند یا للمسلمین، یعنی مسلمانان به فریاد من برسید و نرود او را کمک نکند، او دیگه مسلمان نیست. من او را مسلمان